که میگن که در بعضا میشد که مثال در توجیکستان ادناکلاسنیکی را میبندن مثلا دست نورس میشود. خب وقتی که میگن که ادناکلاسنیکی را بستن شما مثلا فکر نمیکنید که شاید مردم فکر میکنن که قهوه خونه شما بسته شده است؟ چند کس اومدم که سوال پیشم یک دو ماه پیشم که شده بودم ما وقت تعمیر کردسته بودیم خیلی سوال یکی انسانایی که هستن بعضا میگن تلفن پلانشتشون خطی کش موینه جدم خیلی گریس سوز کرده که فکر ما که فکر نرسد اینه که اگر بسته شدن ادناکلاسنیکی میتوند که به قهوه خونه شما تاثیر رساند. تو جای ما میدونیم در دیگر کشورها در همین قهوه خانه ادناکلاسنیکی مثال وای دارن نه وایفای نه برنامه های مثلا دلخوش کننده شو برنامه ها دارن در شما چه مثلا جوانان میتونن که در اینجا دلخوشی کنن نه ما این چیزو نیستو وزیرش دارم میتونیم که نمیدونم هم سینفو برای نمید نامش ادناکلاسنیکی موندگی هستیم که هر یک مکتب هر یک ختم کننده خوندگی سنوی میتونن صورتاشون رو بیارن ما سپیڅلی هم خیلی مخصوص جا داره همون جدا همون صورتای خودشون رو گرفته رامکه کده گرفته میمونیم سولش هم نویسیم کدوم مکتب است همین خیوینده ده همین پر کدنی هستیم هر یک مکتبی یعنی شهر دوشنبه یعنی عموما توریستون یعنی تشکیل شو برنامه ها نیز در نظر هست یا اینکه بشه که بلند موسیقی خطی هم نباشد اگه برنامه هایی که بین همی همسینفوی که دیگه مکتب میتوانیم اگه کنکوز گذارونده بین دو مکتب این چیزها را پیشنهاد کرده اگه هستیم دیده برومادستیم